به نام خدا سلام. تو این ویدیو میخوام بهت بگم که چطور میتونی از بیماری‌های صعب العلاج که هر روز مردم تو جامعه دارن بهش مبتلا میشن پیشگیری کنی و یا اگر خدایی نکرده به این بیماری‌ها مبتلا شدی، هر چی که هست مهم نیست، اون بیماری که ازش رنج میبری چطور میتونی با فعال کردن مکانیسم شفا در درون خودت از این بیماری رها بشی و خودت با نیروی عجیب و خارق العاده‌ای که خدا در وجودت گذاشته بیماریت رو درمان کنی. پس این ویدیو رو تا انتها با من همراهی کن. اگه دور و برمون رو تو جامعه نگاه کنیم میبینیم که خیلی از آدم‌ها تقریباً قریب به اتفاق از میانسالی به بعد دچار بیماری‌های مختلف میشن. بیماری‌های مدرن، از چاقی گرفته تا فشار خون، تا قند خون، تا کبد چرب، تا بیماری‌های مثل MS، سرطان، تومورها، میگرن‌ها، دیسک کمر، آرتروزها و بیماری‌های متنوعی که تقریباً هر کیو می‌بینی از یکی از این بیماری‌ها میناله. قصه چیه؟ و هرچی ما میریم دنبال درمان عمدتاً به ما میگن که مال اعصابته و داروهایی هم که داده میشه نه تنها ما رو درمان نمیکنه بلکه به تدریج عوارض این داروها بیماری‌های جدیدی رو برای ما ایجاد میکنه. چی کار باید بکنیم؟ آیا راهکاری وجود داره که من ریشه این بیماری ها رو درمان بکنم و دیگه خیالم راحت باشه که به این بیماری ها مبتلا نخواهم شد؟ یا روشی که اگر من خدای نکرده مبتلا به MS هستم، میگرن هستم، سرطان هستم، کیست های مختلف، تومورهای مختلف، چربی خون، فشار خون، آیا روشی هست که مطمئناً به من بگه آقا تو قطعاً خوب میشی؟ پس بذارید من خودم معرفی کنم. من سید مصطفی زارعی هستم. حدود 28 سال از عمرم تا الان که مرداد 1402 هست رو صرف مطالعات مختلف در حوزه روانشناسی و معنویت کردم. جالبه، من از 17 سالگی ازدواج کردم و در تمام این مدت تا 37 سالگی بدون اینکه حمایتی از کسی بگیرم رشد کردم. یعنی لیسانسمو گرفتم، فوق لیسانس گرفتم، دکترا گرفتم، هیئت علمی شدم، ماشین خریدم، خونه خریدم، امکانات، پرستیژ، موقعیت اجتماعی، همه چیز فراهم شد در 37 سالگی. یعنی آغاز دوره میانسالی متوجه یک موضوعی شدم و اونم این که به 4 بیماری مبتلا شده بودم و این بیماری ها ریشش در فشارهای عصبی بود که مستمراً به خودم تحمیل کرده بودم و این حال خراب و احساس بد و استرس ها و دغدغه های پیوسته من برای من بیماری ایجاد کرده بود. خب به دکترهای مختلفم مراجعه کردم، از طب اسلامی گرفته تا طب مدرن گرفته تا طب سوزنی، طب گیاهی، داروگیاهی، زالو درمانی، حجامت، به هر روشی که ممکن بود تمسک کرده بودم ولی این بیماری ها بهبود پیدا نمی‌کرد. بذارید اون 4 بیماری رو بهتون بگم چی بود. بیماری اول من سندروم خستگی مفرط بود. یعنی همیشه احساس خستگی می‌کردم و این خستگی با خواب و استراحت برطرف نمی‌شد. یعنی 8 ساعت 9 ساعتم اگر می‌خوابیدم، بعد که بیدار می‌شدم احساس می‌کردم تک تک سلول‌های بدنم خسته است، چشمام می‌سوزه، خستم. سندروم خستگی مفرط، سرچ کنید تو اینترنت، نه علتش معلومه و نه درمانی توی پزشکی مدرن داره. بیماری دوم من آرتروز زانو بود که حالا به دلایلی که در گذشته زندگیم بود من تو 37 سالگی آرتروز زانوی شدید داشتم، در حدی که سر سفره نمیتونستم بشینم، باید پامو دراز میکردم. 3 تا پله اگر بود واقعا رفتنش برام سخت بود، ترجیح میدادم پله نرم حتی اگه 3 پله بود، چون اذیت میشدم. درد مفصلی توی ناحیه زانو داشتم و آرتروز زانو داشتم. بیماری سوم من دردی بود در ناحیه بسل النخاع که به شدت منو اذیت میکرد. یعنی از این نقطه بسل النخاع پشت گردن تیر میکشید توی سرم و به شدت این درد آزاردهنده بود. یعنی مغز سرم و در واقع سردردهایی که داشتم باعث میشد که حوصله هیچی رو نداشتم. با خواب، با استراحت، با ورزش، هیچی این درد برطرف نمیشد. معمولا هم هر روز یا روز در میون میگرفت و وقتی میگرفت اصلا به شدت منو عصبی میکرد، چون واقعا این دردی که تیر میکشید توی سرم و توی مغزم اصلا حس و حال زندگی رو از من میگرفت و انگیزه‌ای برای هیچ کاری نداشتم. و بیماری چهارم خار پاشنه ای بود که اگر آشنایی داشته باشید با خار پاشنه، در طول 3-4 سال هر روز شدیدتر و شدیدتر شده بود. یعنی به وضعیتی دچار شده بودم که درد این خار پاشنه 24 ساعته شده بود. اگر نمیدونید خار پاشنه چی هست، خار پاشنه زگیل نیست.
بلکه یک زائده استخوانی هست که از استخون کف پاشنه پا میزنه بیرون به سمت گوشت، به سمت بافت در واقع چربی و گوشتی که توی پاشنه پا هست. یک زائده استخوانی میزنه بیرون و شما وقتی راه میری انگار یک میخ کفاشی برعکس از سمت استخون پات چسبوندن به استخون پات و وقتی راه میری این میخ داخل بافت گوشت هی داره زخم ایجاد میکنه و درد ایجاد میکنه. خب این تو مراحل اولیش فقط صبح وقتی از خواب بیدار میشید یه مدت کوتاهی، نیم ساعت، یک ساعت درد داره و بعد که این بافت، این زخم در واقع دیگه گرم میشه درد نداره. باز تا وقتی که شما 2-3 ساعت استراحت کنید باز این درد میاد، یعنی التهاب ایجاد میشه و شما موقع راه رفتن یک درد اولیه رو تجربه میکنید. ولی بعدن که یواش یواش این در واقع بیماری تشدید میشه و ادامه پیدا میکنه، به جایی میرسه که این درد 24 ساعته میشه و شما برای هر قدمی که برمیداری یک درد وحشتناک رو تجربه میکنی. این هم بیماری چهارمی بود که من 3-4 سال درگیرش بودم. در حد این بیماری شدید شده بود، به این درد 24 ساعته شده بود که حتی شب موقع خواب من باید حتما یک پتوی چیزی یا بالشتی میذاشتم زیر پام که این پاشنه پام رو زمین قرار نگیره، اینقدر درد داشت و اذیت بودم. و خب توی 37 سالگی با همون شرایطی که داشتم یک انسان به ظاهر موفق هم بودم، ولی این بیماری ها به شدت منو در واقع رنجور کرده بود. یعنی حس موفقیت رو از من گرفته بود. اگر بیمار هستید خدای نکرده این حرف منو میفهمید. وقتی درد داری و بیمار هستی و مشکل داری، چه بیماری، این بیماری روحی روانی باشه چه بیماری های جسمی باشه، فرقی نمیکنه. دنیا برات بی‌معنی میشه. یعنی بهت بگن آقا یک دکترا داری، 10 تا دکترای افتخاری دیگه هم بهت میدیم، میگه ای آقا ولمون کن، تنم که سالم نیست، درد دارم، دکترا میخوام چیکار؟ میشه همین دکترا رو بگیری سلامتی من برگرده؟ آقا یک ماشین داری، 20 تا ماشین دیگه آخرین مدل هم بهت میدیم، برو سفر. میگه آقا کدوم سفر؟ من نمیتونم راه برم، نمیتونم غذا بخورم، نمیدونم بدون درد زندگی کنم. سفر میخوام چیکار؟ ولمون کن. ماشین میخوام چیکار؟ آقا ویلا داری بیرون شهر 1000 متر، یک ویلای 5000 متری بهت میدیم. میگه آقا من پام درد میکنه، تو خونه خودم نمیتونم راه برم، تو آپارتمان 150 متری 100 متری نمیتونم راه برم، تو میگی ویلای 5000 متری میخوام چیکار کنم؟ انسانی که بیمار هست، چه بیماری فکری و عصبی چه بیماری جسمی، عملا از زندگی لذت نمیبره. همه چیزایی هم که به دست آورده خودش میفهمه به مفت نمیارزه، چون همش رو هم بده یک نعمت سلامتی رو نمیتونه به دست بیاره، نعمتی که بزرگترین نعمت زندگی انسان هست. اینجا بود که من به شدت با خودم کلنجار رفتم که مصطفی چی شد؟ قرار نبود این اتفاق بیفته. تو یک جوان 17 ساله بودی، ازدواج کردی، با حال خوب، تن سالم، پر از اشتیاق، امید به آینده حرکت کردی و این همه دستاورد برای خودت رقم زدی. حالا شدی 37 سال، افسوس میخوری که ای کاش برگردم به همون 20 سال پیش، همون مصطفی که تنش سالم بود. همه اینا هم که به دست آوردم پیشکش خودتون، میشه همشو از من بگیرید ولی سلامتیم برگرده؟ و دیگه نمیشد. و این به شدت منو اذیت میکرد که بابا زندگی آیا معناش اینه؟ من یه بخشی از زندگیم که نداشتم، موفقیت نداشتم، ثروت نداشتم، پرستیژ نداشتم، موقعیت نداشتم، پول نداشتم، اون بخش از زندگیمو یه جوری رنج بکشم، حالا که همه اینا رو به دست آوردم حالا یه جور دیگه با بیماری رنج بکشم؟ این چه زندگی؟ این واقعا معنای زندگی اینه؟ من نمیخوام این مدل زندگی رو. چی کار باید بکنم؟ این سوال رو از خودم پرسیدم و علی‌رغم این که هیئت علمی دانشگاه علوم پزشکی شده بودم، میگم موقعیت و امکانات و پرستیژ و همه چی داشتم، ولی این سوال رو از خودم پرسیدم و خودم رو به چالش کشیدم که مصطفی آیا نمیتونی یک راهی پیدا کنی خودت رو درمان کنی؟ و این منو کشوند به سمت این که بفهمم که اصل قصه کجاست و داستان مفصلی داره که حالا نمیخوام داستانش رو برای شما باز بکنم، ولی خداوند منو هدایت کرد به سمت یک سری موانع درونی یا به تعبیر عوامل درونی که اول منو ناآرام کرده بود، یعنی باعث شده بود من پر از فشارهای عصبی و استرس و در واقع رنجهای درونی بشم و این استرس و فشارهای درونی و رنجها باعث شده بود جسم من بیمار بشه. رفقا اکثر بیماری هایی که امروز مردم بهش مبتلا هستند از جنس بیماری های روانتنی هست.
یعنی وقتی به دکتر مراجعه میکنیم میگه مال اعصابته، هممونم رفتیم، هممونم میدونیم. پس یک ناآرامی هایی در درون من بود که اینا باعث شده بود جسم من رو بیمار بکنه و من به این فکر فرو رفتم که اولا این عواملش چیه؟ چرا این اتفاق برای من افتاد و برای کلی آدم دیگه نمیفته؟ و چرا برای اونها اتفاقات و بیماری هایی میفته که برای من نمیفته؟ و همش هم منشأش اعصاب، اکثرا و عمدتاً منشأش بیماری های عصبی و فشارهای عصبی هست. بگذاریم که من هدایت شدم به سمت اینکه رو این مقوله، یعنی ریشه بیماری رو برم درمان بکنم، به جای اینکه به معلول بپردازم به علت بپردازم. روش پزشکی مدرن فقط و فقط مقابله با معلوله. فقط دارو میده که تو مسکن، آقا تسکین پیدا بکنی یا موقتا موضوع رو حل کنه، اما ریشه موضوع که حل نمیشه. اون ریشه‌ای که توی فشارهای عصبی یا به تعبیر پزشک‌ها مال اعصابته، اون که برطرف نشد که. لذا عامل ایجاد بیماری همچنان داره زور میزنه و تلاش میکنه، تو فقط داری با معلول مقابله میکنی. تا وقتی که این دارو رو مصرف کنی بهبود ظاهری اتفاق میفته ولی درمان که نشد. ضمن این که داروهایی که مصرف میکنید پشتش رو بخونید، عوارضش رو ببینید. هر کدوم از داروهایی که مصرف میکنیم 10 بیماری دیگه هم برای ما ایجاد میکنه. این باعث شد من یک سفری به درون خودم رو شروع بکنم و اون موانع درونی خودم رو شروع کنم واکاوی کردن و بررسی کردن و درمان کردن ریشه‌ای این موضوع که قصه مفصلی داره، اینجا نمیخوام برات باز بکنم. ولی به محض این که اون موانع درونی، نگرش‌های غلط، باورهای نادرستی که ریشه در رذائل اخلاقی من داشت، اونا رو به محض اینکه شروع کردم برطرف کردن، یک مکانیزمی در بدن من فعال شد و آرام آرام توی یک فرایند تدریجی 4 بیماری من کاملا درمان شد. 5 سال از اون تاریخ گذشته و هیچ اثری از اون بیماری ها نیست. یکی از بیماری هام تو 24 ساعت اول درمان شد، یعنی اون خستگی مفرط، سندروم خستگی مفرط. به محض اینکه من شروع کردم روی این عوامل درونی کار کردن کاملا برطرف شد و دیگه هیچ اثری ازش نیست، همونی که من سالها ازش رنج می‌بردم و اذیت بودم. و دومین بیماری که درمان شد 3 روز بعد اون درد ناحیه بصل و نخاع من کاملا برطرف شد و از بین رفت و 10 روز بعد زائده استخوانی، گفتم بهتون اون خار پاشنه، کاملا برطرف شد. 5 سال هیچ اثری از اون درد و از اون بیماری نیست. 5 سال گذشته ها، 5 سال از 97 تا 1402، 5 سال گذشته. من که تو خونم نمیتونستم راه برم، الان روزی 10-15 کیلومتر حتی پیاده روی میکنم، کوه میرم، هیچ اثری از درد و بیماری نیست. و بعد از حدود 1 ماه هم زانو غضروف ساخت. این دیگه از اون عجایبی هست که پزشکی قادر به توضیحش نیست. زانو دوباره غضروف ساخت و آرتروز زانوی من هم کاملا برطرف شد، در حدی که پله هر چند تا باشه میتونم برم، کوه میتونم برم، هیچ مشکلی دیگه ندارم. اما چطور این اتفاق میفته؟ رفقا خیلی ساده است. اینایی که بهتون گفتم شاید در نگاه اول سخت به نظر برسه که مگه میشه، ولی اگر شما بدونید بدن چجوری کار میکنه متوجه میشید اینایی که بهتون گفتم بسیار ساده در بدن شما میتونه اتفاق بیفته. این اسمش هست مکانیزم شفا. بدن ما چجوری کار میکنه؟ ببینید ما مغز داریم و این مغز کاری که انجام میده اینه، دائم یک سری افکاری که داریم، که حالا این افکار البته توی مغز نیست، بعد متافیزیک ما هست. مغز این افکار رو میگیره به عنوان پیام توسط نورون ها در هر لحظه به تک تک سلول های ما مخابره میکنه. اگر مطالعه کنید اینو میدونید، ارتباط بین افکار و سلول ها. افکار میاد تبدیل میشه به پیام های عصبی توی مغز، مغز اینو میده به نورون ها، نورون ها به عنوان پستچی اینو میدن به تک تک سلول های بدن و سلول ها بر اساس پیامی که دریافت کردن شروع میکنن به کار کردن. بیماری چیه؟ بیماری هایی که میگن مال اعصابته، از جمله سرطان ها، MS ها، تومور ها، میگرن ها، نمیدونم بیماری های مختلف که اینا منشأش عصبیه، فکریه. چطور شکل میگیره؟ یک پیام منفی، یک فکر نادرست، اندیشه غلط میاد تو ذهن شما، لانه میکنه، خانه میکنه، دائم مغز اینو میگیره، مخابره میکنه به سلول ها. و این تفکر چون غلط، مسموم، فکر سمی،
چون مسموم هست، پیام وقتی مخابره میشه به سلول شروع میکنه به بدکار کردن. بر اساس پیام نادرستی که دریافت کرده بد کار میکنه و این بد کار کردن تو هر ناحیه‌ای که باشه یک ضایعه‌ای درست میکنه، اونجا یه آسیبی درست میکنه که ما اسمشو میذاریم بیماری و معمولاً با درد خودش رو نشون میده. پس اگر ما دچار یکی از بیماری‌هایی هستیم که منشأش اعصاب هست، یعنی این افکار نادرست به این روال دارن روی سلامتی جسمی ما اثر میذارن. خب حالا سوال، اگر شما بتونید به جای اینکه برید رو اون سلوله هی اونو بخواید مجبورش کنید که درست کار کنه که نمیکنه، مسکن بهش بدید که درد نگیره و درد نکنه، به جای اینکه با معلول مقابله کنید، اگر بیاید سر چشمه، یعنی اون منشأی که داره پیام نادرست به سلول ها میفرسته، اگر اونجا رو درست کنید، به نظرتون چه اتفاقی میفته؟ خیلی ساده است. مکانیسم شفا یعنی همین، یعنی پیام رو اصلاح میکنید، پیام از طریق مغز توسط نورون ها میره به سلول ها میرسه، سلول ها بر اساس پیام جدید کارکرد درستی رو شروع میکنن و کارکردشون که اصلاح شد، میدونید دیگه سلول ها دائم دارن عوض میشن، وقتی کارکردشون اصلاح شد سلول ها نوسازی میشن، خودشون ربات سازی میکنن، بیماری از بین میره. به همین سادگی، باور کنید به همین سادگی مکانیسم شفا در بدن ما اتفاق میفته. اما ما متاسفانه روش پزشکی رایج فقط دست گذاشتن روی معلول هست، در حالی که همین الانی که من دارم با شما صحبت میکنم یک متد و روش درمانی فوق جدید تو دنیا داره شکل میگیره که بیسش اینه: تأثیر آگاهی و اندیشه درست بر درمان بیماری ها. دهها و صدها جلد کتاب راجع به این موضوع نوشته شده، گرچه فعلا اجازه داده نمیشه. خودتونم شاید دلایلش رو بدونید که این مدل رشد حداکثری پیدا کنه. چرا؟ دیگه خودتون برید بهش فکر بکنید که چرا. به خاطر اینکه تو این مدل شما خودت میتونی صعب العلاج ترین بیماری هایی که سالها با دارو نتونستی درمانش کنی رو خودت بدون دارو درمان کنی. همون کاری که من انجام دادم. من 3-4 سال درگیر این 4 بیماری که بهتون گفتم بودم. انواع داروها، پزشکها، نمیدونم حتی تزریقه های مختلف و پاشنه پام، من برای اون مشکل خار پاشنه 4 نوبت کورتون تزریق کردم که بهتر بشه. 3-4 ماه 5 ماه بهتر شد، بعد با شدت بیشتری درد برگشت. اگر شما بفهمی و بدونی که قدرت معجزه آسای درون تو چی کار میکنه و چه قدرتی در درون خودت هست، و این اون چیزی هست که اجازه نمیده که تو باور کنی، حتی اگر بری مطرح کنی با یک پزشک میگه آقا اینا خرافاته، ولی واقعی رفقا. من وقتی این موضوع رو متوجه شدم، رفتم از هیئت علمی دانشگاه علوم پزشکی استعفا و انصراف دادم. رسما اومدم بیرون، شروع کردم این مدل رو ترویج کردن. کارگاه‌هایی رو شروع کردم طراحی کردن و برگزار کردن. اولین کارگاهش هم از مادر خودم شروع کردم، عزیزترین فرد زندگیم. ایشون میگرن شدید داشت، آرتروز زانو داشت، مشکل پوستی داشت، آرتروز گردن داشت، دردهای در واقع موضعی تو ناحیه دست داشت، به شدت شبا از درد بیدار میشد و در حد گریه کردن درد میکشید. میگرنی داشت که هفته‌ای 2-3 بار میگرن میگرفت. از خونه ما تا درمونگاه 5 دقیقه فاصله هست. 2-3 بار پیاده میشد، تو همین 5 دقیقه از ماشین باید پیاده میشد و بالا می آورد، کف بالا می آورد از شدت سردرد. و وقتی هم میرفتیم باید حتما 2 تا مورفین رو که تو سرامش باید میزد. گاهی سردردش نمیشکست، 3 تا مورفین توی یک سرم میزد که فقط درد سرش از بین بره و موقتا ساکت بشه. و مدت‌ها درگیر، شاید بگم 10-15 سال درگیر این میگرن شدید بود. اولین کارگاه هم برای ایشون برگزار کردم. به لطف خداوند تمام بیماری‌هاش درمان شد. آرتروز شدید زانو داشت که ساییدگی مفاصل به وجود آمده بود. زانو غضروف ساخت. میگرن برطرف شد، مشکل پوستی برطرف شد، دردهای موضعی برطرف شد، تمام بیماری‌های مادرم برطرف شد. اینجوری بهت بگم 15 سال جوان شد این زن. یعنی تو چهرهش میدیدی که 15 سال جوان شده و تمام بیماری‌هاش به لطف خداوند الهی شکر برطرف شد. و بعد از اون تا همین الانی که دارم با شما صحبت میکنم بچه‌ها،
90 دوره کارگاه تخصصی خودآگاهی توحیدی و معنوی رو برگزار کردم. نه یک دوره، دو دوره ها، 90 دوره این کارگاه رو در داخل و خارج از کشور برگزار کردم. نتایجش خارق العاده است. یعنی ما در کارگاه ها 10 ها نفر بیماری هایی مثل دیسک کمر، MS، تومور، مشکلات مفاصل، میگرن های شدید، چاقی، کبد چرب، فشار خون، چربی خون، آقا هر بیماری که فکرشو میکنید با این الگو قابل درمان. عجیب خداوند قدرت در درون شما گذاشته، فقط کافیه باورش کنید و کشفش کنید و انجامش بدید. بچه ها، به خدا همون مکانیسمی و همون ابزاری و همون در واقع فرایندی که میتونه در بدن شما بیماری ایجاد کنه که میرید و دکتر میگه مال اعصابته، همون مکانیسم با سرعت 10 برابر میتونه برای شما سلامتی ایجاد کنه تو هر بعدی. چه بیماری های روحی روانی که ما بیماری های مثل وسواس، مثل اختلال دو قطبی داشتیم درمان شده، چه بیماری های لاعلاج و صعب العلاج جسمی که از نازایی ها گرفته تا همین بیماری های صعب العلاج دیگه که براتون مثال زدم درمان شده. 10 ها و 100 ها مورد اتفاق افتاده و هر روز من پیام هایی رو دریافت میکنم. پسوریازیس، سرطان پوست که اصلا درمان نداره، ما تو این مدل داشتیم درمان شده، از بین رفته. 10 سال این بنده خدا پزشک‌های مختلف رو مراجعه کرده بود، بهترین پزشک‌های ایران در تهران رو رفته بود، فایده نداشت و خوب نمیشد. با مدل خودآگاهی توحیدی و پکیجی که در اختیارش قرار گرفت و رفت انجام داد، به کمتر از 3 ماه کلاً از بین رفته. مستنداتش هست. توموری که از 18 سالگی طرف تومور بدخیم داشته، الان 40 سالشه، تشنج‌های شدید داشته، کامل برطرف شده، آزمایشش رو برای من فرستاده. بچه ها، قدرتی که خدا بهتون داده رو دست کم نگیرید لطفاً. نتیجه اون چیزهایی که در کارگاه ها، بعد از کارگاه ها و دوره ها اتفاق افتاد واقعاً معجزه آساست. این معجزه رو باید زندگی کنی. با اینکه چند ساله که تو این مسیر هستم، ولی اینجا بود که من خدا رو پیدا کردم و دوباره متولد شدم. احساس میکنم یک کودک 10 سالم، مثل قدیما پاک و تمیز. این کارگاه واقعا خیلی چیزهای متفاوتی داشت، یعنی یک جور یه پکیج کامل از اطلاعات، چه در مورد آگاهی خودت، چه در مورد آگاهی از خدا، چه در مورد موفقیت، اون احساس درونی خودت، کاملا متفاوت بود. چیزهایی رو اینجا میشنوید که تو عمرتون نشنیدید. من اساتید بسیار زیادی تو این زمینه داشتم، هزینه ها هم کردم، ولی آنچه که اینجا شنیدم تا حالا تو عمرم نشنیده بودم. باید اعتراف کنم که کارگاه متحول کننده‌ایه. تا نرین توی این جلسات اتفاق نیفته، گام به گام متوجه نمیشین. قبل از کارگاه من ناراحتی اعصاب خیلی شدید داشتم که شبا اصلا خوابم نمیبرد. حداقل ساعت 4 و 5 صبح میخوابیدم، باز صبح از بس قرص اعصاب میخوردم، باز یک حالت خیلی بدی داشتم وقتی که از خواب بیدار میشدم. اکثر مواقع دردسرای خیلی شدیدی داشتم که یک سره باید قرصای مسکن قوی میخوردم. دیکس کمر داشتم، دیکس کمری که من یک وسیله خیلی سبکی برمی داشتم، کمرم درد میگرفت، باز بعد 2 روز خانه میافتادم. بعد من بدون داروی اعصاب اصلا نمیتونستم بخوابم، ولی بعد از این دوره به مرور زمان قرص اعصاب کلا گذاشتم کنار. بعد الان مدت 5 ماه من حتی یک دانه قرص هم نخوردم، از هیچ نوعش، نه دردسر نه اعصاب، هیچ نوع قرصی رو من نخوردم. من یک 7-8 سالی درگیر بیماری MS بودم. بله. و شکر خدا با حضور در کلاس‌های آقا دکتر مشکلم برطرف شد. همه دکترها میگفتن نه تو اجازه بارداری مجدد نداری. شکر خدا من پس از به دنیا آوردن ایشون اون مشکلاتی که دکترای مغز و اعصاب با حساب کتابای خودشون بهم میگفتن هیچ مشکلی نداشتم. مشکل کاملا برطرف شد. دارو هم مصرف نمی‌کنی 3 ساله؟ نه 3 سالی که اصلا دارو مصرف نمی‌کنم. یه مدتی بود که میخواستم باردار بشم، امکانش وجود نداشت. بعد از کلاس 6 باردار شدم و الانم بچه‌م 6 روزه. الهی شکر، الهی شکر. خانم بنده دچار تومور مغز شدن که ایشون پارسال برج 18/2 عمل کردن، تومور خارج شد.
بعد چند وقتی 2 مرتبه، یک 4 ماه بعد 2 مرتبه باز اعلام کردن با علائمی که داشتن تومور ایشون مجددا عود کرد. به هر حال مراجعه کردیم، گفتن تومور باید عمل بشه. هر 3 روز ایشون میرفتن بیمارستان و حتما آمپول مورفین هم تزریق میکردن. تا اینکه اومدیم شرکت کردیم، دیدیم یه مقدار روحیه بهتر شد، خوب شد. بعد 2 ماه بعدم که باز مراجعه کردیم گفت عجیبه این تومور یه مقدار الان کوچیک‌تر شده. یعنی برعکس شده برعکس شده. و دقیقاً چیزی که الان دارم میگم، ما 15 روز پیش آقای دکتر مراجعه کردیم و آقای دکتر با کمال ناباوری میگه اصلا هیچ چیزی وجود نداره، کلاً محو شده. الهی شکر، الهی شکر. ممنونم. واقعاً از آقای دکتر ممنونم بابت اینکه این پرده ها رو کنار زدن و باعث شدن ما با این همه واقعیت قشنگ روبرو بشیم و ببینیم که به چه جاهایی میتونیم برسیم، اما واسه رسیدن بهشون تا حالا هیچ حرکتی نزدیم. حالا اگر بیمار هستی، هر بیماری‌های خود ایمنی، حتی بیماری‌هایی که منشأش فشارهای عصبی نباشه هم با این مدل درمان میشه. چرا؟ چون ما یک سیستم ایمنی در بدن داریم. اگر ضعیف بشه، عوامل بیرونی راحت میتونن ورود بکنن و شما رو بیمار بکنن. چی باعث میشه سیستم ایمنی بدن ضعیف بشه؟ برید مطالعه کنید. استرس، ترس، فشارهای عصبی سیستم ایمنی بدن رو ناکار میکنه. فکر میکنید اینا که تو دوره کرونا مردن، برای چی مردن؟ عمدتاً به خاطر اینکه سیستم ایمنی بدن ضعیف بود. اونی که سیستم ایمنی بدنش قوی باشه، تو دوره کرونا میگفتن اما بعضیا هستن که ویروس کرونا وارد بدنشون میشه و دفع میشه و متوجه نمیشن. شما فکر میکنید که مثلا اون ویروسه فرق میکرده؟ نه، ویروس که ویروسه، به قصد تخریب هم میاد. چرا وارد بدن یکی میشه متوجه نمیشه، دفع میشه، وارد یک بدن یکی میشه درجا میکشدش؟ چرا؟ برمیگرده به سیستم ایمنی بدن شما. اونی که دفع میشه، سیستم ایمنی بدن فعال، قدرتمند وایستاده، دفع میکنه، اصلا اجازه نمیده که این ویروسه بمونه توی بدن، دفعش میکنه. و اونی که سیستم ایمنی بدن به واسطه ترس و وحشتی که ایجاد شده ضعیف شده و ناکار شده، اصلا کرونا نمیخواد، یک سرماخوردگی میکشه. سیستم ایمنی بدن شما اگر غیر فعال بشه، که با ترس و استرس غیر فعال میشه، سرماخوردگی یک بیماری فوق العاده خطرناک و کشنده است. فقط سیستم ایمنی بدنه که سرماخوردگی رو دفع میکنه و الا با سرماخوردگی میمیرید به همین راحتی. سیستم ایمنی فعال نباشه. پس هر نوع بیماری که دارید یا خدای نکرده میترسید که بهش مبتلا بشید، چون امروز ما 2 تا مسئله داریم. یک عده‌ای که درگیر این بیماری ها هستن، همین الان مبتلاست که فوری نیاز داره به این محتوا که بیاد بره و درمان کنه خودش رو، و یک عده‌ای هنوز مبتلا نشدن ولی وقتی دور و بر رو نگاه میکنن از میانسالی دائم استرس این رو دارن: آقا فردا من تومور نگیرم، سرطان نگیرم، MS نگیرم، مشکل کبد پیدا نکنم، سرطان کبد نگیرم، سرطان خون نگیرم، مشکل گوارشی پیدا نکنم. دائم در استرس از بیماریه و قطعا میگیریم. اگر یاد نگیریم درست اندیشیدن، در واقع این مدل درست و اصلاح افکار و اندیشه و احساسات رو اگه یاد نگیریم، قطعا دچار بیماری ها خواهیم شد. لذا این مدل رو خواستم بهتون معرفی بکنم. اگر میخوای با این مدل آشنا بشی، حتما کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله رو هم فعال کن که پست های جدیدی که راجع به این موضوع میذارم رو ببینی. خیلی دوستتون دارم. سرشار از عشق باشید. خدا نگهدارتون.